سلام عرض می‌کنم خدمت شما بیننده های خوب، همراه های همیشگی برنامه سیب سبز. در خدمتتون هستیم در آخرین روز پاییز. انشاءالله که پاییز خوبی داشتید و امیدواریم که زمستان خوبی رو هم در پیش رو داشته باشید. باز هم موضوع ماساژ که طبق قرار قبلی ما مختص روزهای شنبه است و مهمان خوب برنامه‌مون آقای مرادی. آقای مرادی سلام عرض می‌کنم. بنده هم خدمت شما سلام عرض می‌کنم. خدمت بینندگان محترم عرض سلام دارم. امیدوارم که بتونیم با نکاتی که اینجا مطرح می‌کنیم روز خوب و پرسلامتی رو براشون به ارمغان بیاریم. در خدمت شما هستم. متشکرم. بیننده های خوب، 10531 سامانه پیامکی ماست، منتظر پیامک های قشنگ شما هستیم. سوالاتی که دارید در خصوص موضوع امروز برنامه‌مون که مختص ماساژ ورزشی هست رو میتونید برای ما پیامک بفرمایید. ضمن این که در این برنامه هم مطابق برنامه های قبل ما یک سوال مسابقه هم طرح کردیم، من سوال رو میخونم خدمتون و خواهش میکنم که پاسخ صحیح رو برای ما پیامک بفرمایید. سوال مسابقه امروز ما این هست: در ماساژ ورزشی بین مسابقه کدام گزینه صحیح نیست؟ گزینه اول مدت آن کوتاه باشد، گزینه دوم آمادگی روانی و هیجانی را تنظیم کند، و گزینه سوم ماساژ عمیق باشد. پاسخ صحیح رو لطفاً برای ما به 10531 پیامک بفرمایید، منتظر پیامک های قشنگ شما هستیم. خب آقای مرادی، الوعده وفا، موضوع امروزمون قرار بود راجع به ماساژ ورزشی باشه. آقای مرادی برای شروع بحث بفرمایید اساساً تعریف ماساژ ورزشی چی هست؟ خدمتتون عرض کنم، من قبل از اینکه جواب سوال حضرت عالی رو بدم اگر اجازه بفرمایید یه سه نکته هست میخوام به عرض بینندگان عزیزمون برسونم. بفرمایید. نکته اول اینه که مؤسسه ایرانیان آریا در تدارک همایش بزرگیه برای آموزش ماساژ که انشالله دوستان و عزیزانی که قصد شرکت در این همایش رو دارن میتونن از طریق شماره پنل 5818 با ما در تماس باشن و اسمشون رو بفرمان توی پیامکشون و اعلام بکنن که با شرکت در همایش موافق هستن. نکته دوم اینه که عزیزانی که جواب سوال مسابقه رو میدن، من خواهشم اینه که جواب رو به شماره پنل سازمان که شما در طی برنامه اعلام می‌فرمایید ارسال بکنن، و دوستانی هم که در خصوص ناراحتی‌ها و مشکلاتی که براشون حادث شده یا سوالات آموزشی دارن در خصوص کلاس‌های آموزشی و برنامه‌های آموزشی ما، لطف بفرمایید به همون شماره پنل 5818 پیامک بزنن که اون عزیزانی که میخوان در مسابقه شرکت بکنن حداقل در قرعه‌کشی بتونیم شرکتشون بدیم. و خدمتتون عرض کنم نکته سومی که در نظر گرفتیم اینه که ما می‌خوایم برنامه رو به سمتی ببریم که بینندگان عزیزمون تعیین بکنن که ما برنامه‌های آینده‌مون در چه خصوصی باشه، یعنی پیامک بزنن در هر زمینه‌ای که مد نظرشون هست، مشکلاتی که دارن از شبد سبک‌های ماساژی یا هر چیزی که به نظرشون میرسه به شماره پیامک مؤسسه اعلام بفرمایند و سعی می‌کنیم برنامه‌های آینده رو در این مسیر تنظیم بکنیم. بسیار خوب، درود بر شما. بحثایی که فرمودید، پس بیننده‌های عزیز من خواهش بکنم حتما پاسخ مسابقه رو همونطور که آقای مرادی هم فرمودن صرفاً به سامانه 10531 با ذکر نام و نام خانوادگی برای ما ارسال بفرمایید، ان شاءالله که جز برنده ها باشید. یه نکته دیگر هم که من باید بگم این است که ما ان شاءالله تو برنامه بعد باز برنده های این برنامه، برنامه قبلی و برنامه سه‌شنبه گذشته رو حتما اعلام خواهیم کرد. آقای مرادی بریم سراغ بحث اصلیمون. بله خواهش می‌کنم. خب سوالتون این بود که اساساً تعریف ماساژ ورزشی چیه؟ میدونید که ماساژ یعنی دستکاری بافت‌های بدن. در ماساژ ورزشی ما یک مقدار تخصصی‌تر عمل می‌کنیم. علاوه بر اینکه دستکاری سیستماتیک بافت‌های بدن رو ماساژور بر عهده داره، هدفش ارتقاء سلامت، عملکرد و احیای مجدد سلامت ورزشکاره. متخصص ماساژ ورزشی آگاهی داره به تمام مشکلاتی که در طول یک مسابقه ممکنه برای یک ورزشکار پیش بیاد، چه از نظر فیزیولوژیکی و خدمتتون عرض کنم چه از نظر نورولوژی. به هر حال وظیفه یک متخصص ماساژ ورزشی احیای سلامت، بازگردوندن سلامت، بالا بردن سطح عملکرد
یک خدمتتون عرض کنم ورزشکار هست. ما اصولا ماساژ ورزشی رو با شرایط مختلف داریم. یکی از رشته هایی که در ماساژ ورزشی مد نظر هست ماساژ قبل از مسابقه است. ما ماساژ قبل از مسابقه داریم، ماساژ بین مسابقه داریم و ماساژ بعد از مسابقه داریم. در ماساژ قبل از مسابقه اصولا هدف متخصص ماساژ ورزشی نرم کردن بافت‌های عضلانی بدن هست. خدمتتون عرض کنم از نظر عصبی اگر هیجاناتی ورزشکار داشته باشه اون هیجانات رو بهش تسلط پیدا میکنه و از بین میبره. یه نکته رو من تو ذهنم بود متاسفانه یک لحظه به ذهنم خطور کرد. حالا اگر سوال دیگه هست من در خدمتتون هستم تا نکات رو مجدداً عرض کنم. من این نکته رو بگم خدمت بیننده های عزیزمون، من در میان پیامک ها هفته گذشته زیاد دیدم، امروز هم باز تو این چند تا پیامکی تا این لحظه به دست من رسیده من باز دارم این نکته رو میبینم. بیننده های بسیاری پرسیدن راجع به این اطلاع خواستن کسب کنن راجع به کلاس های آموزشی آقای مرادی. در خلال برنامه به همت دوستان خوبمون در پخش زیرنویس خواهد شد سامانه پیامکی مؤسسه آموزشی آقای مرادی، مؤسسه آموزشی ایرانیان آریا است. ایرانیان آریا بله. بله و نحوه حالا به تماس شما با اونها حتما هک خواهد شد و میتونید از اون طریق با این دوستان تماس بگیرید و اطلاعات تکمیلی رو راجع به کلاس‌های آموزشیشون بپرسید. البته من همین چند سوالی دارم که حالا در خلال برنامه خواهم پرسید. آقای مرادی، حالا راجع به آموزش صحبت شد. این اولا یادمون نره از برنامه قبلی صحبتی نیمه کارمون با اون این که قرار بود شما لطف کنید یک سازوکاری در واقع بچینید و تدبیری بچینید که دوستانی که از طریق پیامک خود برنامه ما و از طریق شبکه تهران میخوان در کلاس شما ثبت نام کنن چه در واقع امتیازاتی برای اونها قائل هستید. خدمت شما عرض کنم که ما علاوه بر این که برای دوستانی که در مسابقه شرکت میکنن و برنده مسابقه اعلام میشن در نظر گرفتیم که این دوستان به صورت رایگان در کلاس آموزشی شرکت بکنن، در کلاس آموزشی که مربوط به اون برنامه هست و یه تخفیفی هم در نظر گرفتیم برای دوستانی که کلن در مسابقه شرکت میکنن، حالا چه جواب سوال رو درست داده باشن چه جواب رو درست نداده باشن، همینقدر که ما رو مورد لطف قرار دادن و به برنامه توجه کردن و عرشبت جواب سوال مسابقه رو فرستادن، برای این دوستان هم ما تخفیفی در نظر گرفتیم که ایشالله وقتی که در کلاس ها شرکت میکنن حتما این تخفیف اعمال میشه انشالله. آقای مرادی، حالا یک سوالی برای خود من پیش اومد، اساسا محل اشتغال به کسایی که این دوره ها رو میگذرونن کجاست؟ بله، اصولا اماکن ورزشی، تیم های ورزشی، خدمتتون عرض کنم استخرها یا محل هایی که به عنوان اسپا یا مرکز ماساژ در نظر گرفته شده و مجوز گرفتن، توی هتل ها خدمتتون عرض کنم و جاهای عمومی که من تا اونجایی که اطلاع دارم شهرداری هم مکان هایی رو داره که در این مکان ها ماساژ به صورت عمومی ارائه میشه و اینها جاهایی که این دوستان عزیزان میتونن بعد از اینکه کار در دوره های آموزشی شرکت کردن و کار رو یاد گرفتن، فن رو یاد گرفتن، میتونن در این اماکن مشغول به کار بشن. بسیار خوب، درود بر شما. با هم سری میزنیم به اتاق فرمان، برمیگردیم با دنبال بحثمون با آقای مرادی، با ما همراه باشید. در قرن‌های گذشته برای آماده کردن ورزشکاران در مسابقات قدرتی به این منظور که بافت نرم آنها انعطاف پذیر شده و سوی دیگر از کشش بیش از حد و پارگی جلوگیری شود، از ماساژ و یا ماساژ ورزشی استفاده می شد. ماساژ ورزشی علم و هنر به کارگیری ماساژ به منظور حفظ سلامت و ارتقاء عملکرد ورزشکار است. ماساژ ورزشی به آماده سازی ورزشکاران برای شرکت در رقابت‌های ورزشی و بازگشت به حالت اولیه سریع پس از فعالیت ورزشی و همچنین کاهش احتمال آسیب و توانبخشی کمک می‌کند. ارزش ماساژ ورزشی در ورزش برای تسریع رفع خستگی عضلانی به وسیله بسیاری از محققین تایید شده است.
بر این اساس اعمال فشار و کشش ریتمیک بر روی بافت‌های نرم بدن منجر می شود که در مرحله اول گیرنده های خارجی از نوع سطحی و عمقی، در مرحله دوم گیرنده های عمقی تاندون ها و عضلات، در مرحله سوم گیرنده های داخلی در بافت های عمقی تحریک شوند. همچنین ماساژ و ماساژ ورزشی می توانند اثرات مکانیکی، فیزیولوژیک و روانی را به دنبال داشته باشند. ماساژ ورزشی چه فرقی با ماساژ معمولی دارد؟ در اجرای تکنیک های عمقی ماساژ ورزشکاران نباید از مواد واسطه مانند انواع روغن ها و ژل استفاده کرد، زیرا سبب کاهش اثر اصطکاک و لیز شدن بیش از حد بافت می شود. در نتیجه نمیتوان بافت را گرفت و درمان ماساژ ورزشی مؤثر نخواهد. انواع ماساژ ورزشی: ماساژ بازگشت به حالت اولیه، ماساژ درمانی، ماساژ توانبخشی، ماساژ نگهدارنده، ماساژ قبل و بعد از مسابقه. افزایش گردش خون، گرم کردن بافت‌های همبند، کاهش تنش عضله، کشش عضله برای کسب دامنه حرکتی مطلوب، شفافیت ذهنی، تمرکز و کاهش اضطراب، کاهش احتمال آسیب، پیشگیری از کشیدگی یا پارگی های عضلات و تاندون ها، تحریک گیرنده های عصبی برخی از نتایج ماساژ ورزشی هستند. ممنونم از این که همچنان بیننده برنامه سیب سبز هستید و از اینکه شبکه تهران رو کلا برای تماشا انتخاب کردید، بسیار سپاسگزارم. من یک بار دیگه سوال برنامه رو میخونم خدمتتون و بعد از آقای مرادی خواهش میکنم که آموزش عملی خودشون رو شروع کنن. سوال برنامه ما امروز این هست که در ماساژ ورزشی بین مسابقه کدام گزینه درست نیست؟ یک بار دیگه تکرار میکنم، در ماساژ ورزشی بین مسابقه کدام گزینه درست نیست؟ گزینه اول مدت آن کوتاه باشد، گزینه دوم آمادگی روانی و هیجانی لازم را تأمین کند و گزینه سوم ماساژ عمیق باشد. پاسخ صحیح رو صرفاً به شماره پیامکی 10531 برای ما پیامک بفرمایید. حتماً لطفاً نام و نام خانوادگیتون رو هم همراهش برای ما بفرستید. برنده های این هفته، هفته گذشته و برنامه سه‌شنبه رو حتماً تو برنامه بعدی اعلام خواهیم کرد. این نکته رو هم بگم که دوستانی که من تو برنامه قبلی به عنوان برنده اعلام کردم حتما باشون تماس خواهند گرفت دوستان من و جوازشون تقدیم حضورشون خواهد شد. آقای مرادی بسم الله. خواهش میکنم. عرض به خدمت شما، ماساژ ورزشی، خب ما توی یک برنامه اصولا نمیتونیم همه حرکت ها و تکنیک ها رو نمایش بدیم. من سعی میکنم که به یک سری از تکنیکایی که در ماساژ های ورزشی متداول هست اشاره بکنم امروز و ایشالله در برنامه های آینده مجدداً ادامه ماساژ ورزشی رو خواهیم داشت. به دوستان این قول رو میدیم که اونجا تکنیک ها رو خیلی جامع‌تر و کامل‌تر در موردش صحبت بکنیم. بسیار خوب. ببینید، در ماساژ ورزشی من امروز به تکنیک ها و ارشد حالات دست اشاره میکنم. در ماساژ ورزشی ما از دستمون در جهات مختلف استفاده میکنیم و نسبت به اون قسمت از بدن که میخواییم کار بکنیم معمولا میاییم از تکنیک های خاص اون قسمت و انگشتان استفاده میکنیم. یکی از تکنیک هایی که ما در ماساژ ورزشی داریم تکنیک تک انگشتی هستش. ما در این تکنیک فشارمون رو با یک انگشت که اصولا بیشتر از انگشت شست استفاده میشه، البته در بعضی از جاها از سایر انگشت هم استفاده میشه ولی اصولا بیشتر از انگشت شست استفاده میشه، ما با قسمت نرمه سر انگشت شستمون میاییم فشار رو روی بدن وارد میکنیم و در جهتی که میخواییم این کار رو ادامه میدیم. این یه تکنیکه که توی قسمت های مختلف بدن ارشد قابل اجرا هستش. تکنیک بعدیمون خدمتون ارز کنم که استقرار دو انگشت روی همدیگه است، به این صورت که ما برای اینکه فشار انگشتمون رو بالا ببریم میایم دو تا انگشت رو روی هم میذاریم، یعنی یک انگشت روی بدن قرار میگیره و انگشت بعدی روی همون انگشت قرار میگیره برای اینکه فشار رو مضاعف بکنه.
ما توی حالا این قسمت هر شبت من در این قسمت اجرا میکنم روی بدن، انگشتمون رو میذاریم روی بدن و با فشار انگشت روی انگشت دیگه اون قسمت از عضو رو میتونیم به صورت چرخشی یا کششی فشار رو وارد بکنیم. حالا همین تکنیک رو میتونیم در قسمت‌های مختلف بدن استفاده کنیم. یه تکنیک دیگه‌مون استقرار چند انگشت روی بدنه. همین تکنیک رو ما به این صورت اجرا می‌کنیم. میتونه 3 انگشت باشه یا 4 انگشت باشه. با توجه به مشکلی که روی بدن پیش اومده. تکنیک دیگه‌ای که داریم تکنیک باز مجدداً چند انگشت روی هم دیگه است. به این صورت، البته ایشون ما الان نمی‌خوایم، شما لطف فرمایید به صورت دمر بخوابید. دست و بغل. خب تکنیک چند انگشت روی هم تکنیکی که فشار خیلی خوبی رو روی بدن وارد می‌کنه. به این صورت که اون عضوی رو که میخواییم روش فشار زیادی وارد بکنیم، انگشتای یک دست رو میذاریم روی بدن و دست دیگه‌مون روی همین انگشتا و با فشار عضو مورد نظر رو میکشیم تا پایین. حالا باز من تو این حالت اشاره میکنم به اون تکنیکای قبلی که گفتم خدمتون. تکنیک فشار تک انگشت بود که به این حالت ما میتونیم از انگشت شستمون روی عضلات نگهدارنده ستون فقرات بکشیم و باعث تسریع گردش خون بشیم. همین تکنیک تک انگشتی رو میتونیم به حالت فشاری اجرا بکنیم. به این صورت که نقطه‌ای که دچار درد شده اون نقطه رو با فشار نگه می‌داریم و در ادامه باز میتونیم همین تکنیک رو به این صورت بکشیم تا پایین. تکنیک خدمتتون عرض کنم استقرار دو انگشت روی هم رو باز مجدداً من اینجا اجرا میکنم. قسمت‌های مختلف فیله بدن، فیله پشت یا عضلات نگهدارنده ستون فقرات، این به این صورت. همین تکنیک رو با شست بخوایم اجرا بکنیم، شستمون روی هم دیگه میذاریم و با فشار میکشیم تا پایین و مجدداً استقرار چند انگشت روی هم دیگه. من این طرفم میکشم. خب حالا تکنیک دیگه ای که داریم استفاده از کف دسته. ما در تکنیک کف دست انگشت هامونم روی بدن قرار میگیره ولی فشارمون با کف دست انجام میشه. این تکنیک خیلی خوبیه برای تخلیه لنف، برای به گردش در آوردن سریع خون و تخلیه لنف. تکنیک بسیار عالیه. به این حالت میکشیم تا پایین و همین تکنیک رو میتونیم به صورت چرخشی روی بدن اجرا بکنیم. طرف مقابل قسمت هایی که حجم عضلانی بالایی دارن میتونیم از این تکنیک برای این قسمت ها استفاده کنیم، اما نقاطی که حجم عضلانی کمتری داره این تکنیک رو اگر اجرا بکنیم یک مقدار فشارش بالاست و هر شبت باعث اذیت شدن ورزشکار میشه. خدمت شما عذرخواهی میکنم جانب. این تکنیک هایی که شما دارید میفرمایید برای بعد از هر ورزشی، این که ورزش های خاصی ماساژهای مربوط به خودش رو داره؟ من نکته‌ای که حالا از شما نصف کارمون در رابطه با ماساژهای ورزشی، سوالی که شما فرمودید این بود که ما در ماساژهای ورزشی ماساژ قبل از مسابقه داریم، ماساژ بین مسابقه داریم و ماساژ بعد از مسابقه داریم. ماساژ قبل از مسابقه برای آماده سازی ورزشکاره. ماساژ بین مسابقه برای اینکه ما ورزشکار رو برگردونیم به یه حد مطلوبی برسونیم و ماساژ بعد از مسابقه برای اینه که ورزشکار رو باز به حد نرمال اولیش برسونیم که اگر در مسابقات بعدی مثل مسابقات ورزشکارهای دو میدانی
که تو مسابقات مختلف تو یکی دو روز اجرا میکنن، میتونیم از ماساژ استفاده کنیم. حالا دو تا بحث ما داریم، یه بحث ماساژ ریکاوری احیای سلامتیه، یه بحث آسیبه. اگر منظورمون آسیب باشه، با توجه به نوع ورزش نوع آسیب فرق میکنه و نوع تکنیک فرق میکنه. ولی اگر منظورمون فقط احیا و عرشبت که ریکاوری مجدد ورزشکار باشه، معمولا در خصوص ورزشکارها فرق زیاد نمیکنه. با این تفاوت که ورزش‌های مختلف فشار رو قسمت‌های مختلف بدن داره. مثلا کسی که دونده است روی عضلات دوقلو و عضلات رانش فشار خیلی زیادی رو داره. کسی که کشتی گیره روی بالاتنه فشار خیلی سنگین رو تحمل میکنه. رو ورزش‌های مختلف فشار روی عضلات فرق میکنه. بر اساس همین فشاری که هست متخصص ماساژ ورزشی میدونه که از چه تکنیکی برای اون ورزشکار استفاده بکنه. بسیار خوب، ممنون. بفهمید. خب خدمتتون عرض کنم تکنیک بعدیمون باز به همین صورته. ما کف دست رو انجام بدیم، حالا دو تا کف دست رو هم دیگه میذاریم. از این تکنیک برای گرفتگی های شدید میتونیم استفاده کنیم و با فشار انجام میدیم. حالا من قسمت پایین تنرم روش حرکتی انجام میدم، مثلا این قسمت رو. خب ما میتونیم با فشار بیاریم و ببریم به این حالت. این تکنیک تکنیک خیلی خوبیه برای اسپاسم ها، گرفتگی ها و کوفتگی های شدید عضلانی، و خصوصا در مناطقی که پشت و ران و سرینی، مناطقی که گرفتگی عضلانی شدید پیدا میکنه، میتونیم از این تکنیک استفاده بکنیم. خب تکنیک بعدی که اشاره میکنم اینه که ما دستمون رو خم میکنیم و از پشت انگشتامون استفاده میکنیم. خدمتتون عرض کنم تو این حالت دست مشت نیست، بلکه دست بازه، و این باعث میشه این دست باز یه حالت انعطاف به دست میده و فشاری که شما روی بدن وارد میکنید فشار زیادی نیست، چون ما این قسمتمون استخونی هستش. اگر دستمون رو مشت بکنیم و فشار بدیم ایجاد درد میکنه، ولی ما چون دستمون باز هست یه حالت فنریت داره، به این صورت این بازو بسته میشه. اگر از کف دست استفاده کنیم اون حالت فنریت رو نخواهد داشت. اگر دست رو مشت بکنیم. اگر از کف دست استفاده کنیم چطور؟ اگر کف دست استفاده بکنیم حالت فنریت رو داره، تکنیک قبلی بود که گفتم خدمتون، منتها ما از این تکنیک هم استفاده میکنیم برای اینکه یک مقدار میخواییم فشارمون سنگین تر باشه نسبت به کف دست. کف دست عضلانیه، نرمتره، فشاری که روی بدن وارد میکنه با این قسمت فرق داره. یک مقدار فشارمون که میخواییم بالاتر ببریم میتونیم از انگشتان خمیده به این حالت، حالا من نمایش میدم، به این حالت استفاده بکنیم و روی عضلاتی که مورد نظرمون هست بکشیم. همین تکنیک رو میتونیم به حالت کششی این با بله. همین تکنیک رو ما میتونیم به حالت کششی روی بدن بکشیم در منطقه چین سرینی، با توجه به اینکه عصب سیاتیک تو این قسمت راحت‌تر میشه روش تأثیر گذار بود، ما دستمون رو تو این حالت میذاریم و میتونیم فشارمون رو وارد بکنیم به این قسمت و باعث آزادسازی عصب سیاتیک بشیم. همچنین میتونیم خدمتتون عرض کنم روی عضلات دوقلو که اگر گرفتگی داشته باشه، تو این حالت سعی میکنیم که یا یک بالش یا یک پتویی که تا شده باشه زیر پای شبد ورزشکار بذاریم که فشار روی زانو نباشه، یا به این حالت ما پا رو تو دستمون میگیریم و مجدداً تکنیکمون رو اجرا میکنیم. خب حالا ما اینجا صحبت کردیم که دست ما در حالت خمیده است، باز، مشت نیست، و این باعث میشه که دستمون انعطاف داشته باشه و فشار خیلی سنگینی روی بدن وارد نشه. بعد از این ما تکنیکی که داریم تکنیک مشته، منتها اینجا میخواییم فشار یه مقدار بیشتر وارد بشه. منتها این دست مشت گره کرده محکم نیست، مشتیه که شله و باز مجددن در قسمت‌های خصوصا قسمت سرینی که اصولا دونده ها مخصوصا تو این قضیه
گرفتگی عضلات سرینی رو دارن، ما این رو مشت میکنیم، مشتمون شله، سفت نیست و فشار لازم رو وارد میکنیم. باز قسمت هایی که گرفتگی بیشتری داشته باشه، منتها در قسمت سرینی، چین سرینی این کار رو انجام میدیم. اگر قسمت های پایین تر رو بخوایم با این مشت فشار وارد بکنیم، خصوصا از ناحیه وسط همسترینگ به پایین، باعث میشه که ورزشکار درد شدیدی رو حس بکنه. به همین خاطر ما در قسمت چین سرینی باز دستمون رو مشت میکنیم، منتها مشتمون شله و سفت نیست. خب، تکنیک دیگه ای که داریم، تکنیک استفاده از آرنج خم هستش. ما تو این حالت دستمون رو حالت خم میذاریم، از نرمه ساعد استفاده میکنیم و فشار سنگینی رو روی بدن وارد میکنیم. خب تو این حالت ما حتما باید دستمون، آرنجمون به این حالت خمیده باشه و از نرمه ساعد استفاده میکنیم و عضلاتی که مد نظرمون هست رو به طور کامل با فشار در جهت عضله میکشیم. اگر همین تکنیک رو ما بخوایم روی قسمت پا انجام بدیم، خدمتتون عرض کنم، به این حالت دست به بیرون، برای اینکه اگر از این دست استفاده کنیم دست با بدن در تماس خواهد بود و نمیتونیم به طور کامل از دستمون استفاده کنیم. دست به بیرون و تکنیکمون رو اجرا میکنیم. خب، مواردی که اشاره کردم موارد تکنیک هایی که در ماساژ ورزشی استفاده میشه. من میخوام بدونم اگر زمان داریم که من یک بار دیگه تمام تکنیک ها رو میتونم روی یک قسمت از بدن به اجرا در بیارم. خب بله، زمان داریم یه مقدار. خب، با یک فشار دیگه اگر شما سوالی هم دارید. من سوالاتی که دارم سوالاتی است که بیننده ها فرستادن و البته بیشتر مرتبط هست با بحث آموزش. بله. پرسیدن که کلاساتون چقدر نحوش به چه صورت است، دوره ها چقدر طول میکشه. ما برای اینکه بینندگان عزیزمون با خیال راحت و با آرامش کامل بتونن به نحوه برگزاری کلاس‌های آموزشیمون دسترسی داشته باشن، وبسایتی که در طول برنامه اعلام میشه تمام موارد، شرایط، کلاس‌ها، ساعت برگزاری کلاس خانم‌ها و آقایان کلاً به تفکیک اونجا نوشته شده که من خواهش می‌کنم به وبسایت www.ssim.ir مراجعه بفرمان، یا اینکه با شماره‌هایی که زیر نویس میشه تماس بگیرن در خدمتشون هستیم. بسیار خوب. باز یه سوال دیگه هم خیلی من میبینم بین سوالاتی که بیننده های عزیز فرستادن و اون همین هست که گفتن که خودتون هم در واقع کمک میکنید برای بحث اشتغالشون یا نه معرفی به جایی اینها؟ 100% سعی میکنیم تمام تلاشمون، اصلا هدف از ایجاد مؤسسه آموزشی ما این بوده که بتونیم کمک بکنیم به جوانان این مملکت و دستشون رو بگیریم و راهگشا باشیم براشون که در آینده انشالله شغلی داشته باشن که با اطمینان خاطر بخوان زندگیشون رو اداره بکنن. ما با توجه به قراردادهایی که با بعضی از عرشبه که جاهایی که ماساژ ارائه میشه داریم، دوستانی که آموزش میبینن معرفی میکنیم، مازاد بر اون از جاهای مختلف از ما نیرو میخوان، ما همین دوستانی که میان توی کلاس‌های آموزشی شرکت میکنن رو معرفی میکنیم. خب پس طبیعتاً باید به لحاظ درآمدی یک کف مناسبی در واقع داشته باشه انشالله. به این صورت هست. بسیار خب، پس این هم برای اطمینان خاطر بیننده های عزیزی که پیامک زدن و این سوالات رو پرسیده بودن، من سوالات شما را اینم پرسیدم از آقای مرادی. آقای مرادی، جمع‌بندی بفرمایید که دقایق پایانی برنامه هم هست و بتونیم که یک نتیجه گیری خوب بشه. خواهش می‌کنم. خب من یک بار دیگه تکنیک هایی رو که صحبت کردیم رو میخوام روی پای ایشون به نمایش در بیارم که ایشالله بینندگان عزیزمون بتونن نهایت بهره رو از این برنامه ببرن. البته در برنامه های آینده ایشالله ماساژ ورزشی رو جامعه تر پیگیری میکنیم. این چیزی که اشاره کردم فقط حالت های دست بود، خود اجرای تکنیک ماساژ نبود. تکنیکی که در اول برنامه عرض کردم خدمتتون استفاده از یک انگشت بود. ما این انگشت رو
در جهتی که عضله هستش اجرا میکنیم و در جهات مختلف میتونیم از این انگشت استفاده کنیم. تکنیک بعدیمون استقرار دو انگشت روی هم بود که ما در گرفتگی های عضلانی و بافت های عمیق میتونیم از این تکنیک زمانی که درد نقطه‌ای باشه و حالت تریگر پوینتی داشته باشه، نقاط ماشه‌ای باشه، میتونیم از این تکنیک استفاده بکنیم. همون نقاط ماشه‌ای رو همزمان میتونیم با فشار تک شست هم یا تک انگشت هم همین کار رو انجام بدیم. خب یه مورد دیگه‌ای که عرض کردم خدمتون این بود که فشار باز انگشت روی هم بود که من همین رو با شست هم نشون میدم. به این حالت ما شست رو میبریم در مسیری که میخوایم اجرا میکنیم. تکنیک بعدی استفاده از چند انگشت بود یا استقرار چند انگشت در جهت هایی که ما نیاز داریم اجرا میکنیم. تکنیک بعدیمون استقرار انگشتان روی همدیگه است که اینجا یک دست روی بدن قرار گرفته و دست دیگه روی همون دست و فشارمون یک مقدار مضاعف میشه و در مسیری که میخواییم اجرا میکنیم. استفاده از تکنیک کف دست بود. پا رو با توجه به اینکه ما اینجا بالشی زیر پای ایشون نذاشتیم برای اینکه فشار به پاشون نیاد، خب اگر زمان داریم من ادامه بدم. دستتون درد نکنه. من تشکر میکنم از اینکه ملاحظه زمان ما رو هم دارید. ممنونم از اینکه بیننده برنامه ما هستید. سیب سبز برنامه است که به سلامتی شما میاندیشه و امید داره که شما رو همیشه خندان ببینه. پیامک های قشنگی هم برای من ارسال کردید. ممنونم از دوستانی که در مسابقه ما مشارکت داشتن. من یک بار دیگه سوال رو میخونم برای دوستانی که میخوان سوال بپرسن. در ماساژ ورزشی بین مسابقه کدام گزینه صحیح نیست؟ گزینه اول مدت آن کوتاه باشد، گزینه دوم آمادگی روانی و هیجانی را تنظیم کند و گزینه سوم ماساژ عمیق باشد. من این قول رو هم میگیرم از آقای مرادی عزیز که حتما در برنامه هفته آینده هم انشاءالله ما باز مجدد بحث ماساژ ورزشی رو پیگیری بکنیم. دوستانی هم که برای ما پیامک فرستادن حتما تو برنامه بعدی برنده ها رو اعلام خواهم کرد، جوایز خوبی هم تقدیم خواهد شد و مثل همیشه خدا بیامرزه قیصر امین‌پور رو. ناگهان چقدر زود دیر می‌شود. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.